سهند یه پسر معمولی بود. یه پسر بچه خیلی خیلی عادی. مثل همه بچه ها از بازی کردن لذت می بود. مثل اکثر بچه ها عاشق فیلم های بزن بزن بود. مثل اغلب نوجوانا که خوره چیزی میشن عاشق کاراته شد و رنگ کمربندش تیره و تیره تر شد. حتی مشکل گوشش هم باعث نمیشد اون عادی یا موفق نباشه. سهند مثل همه بچه ها پدر و مادرش رو خیلی خیلی دوست داشت. همین شد که مثل خیلی های دیگه فقط یک مهندس شد. زندگی عادی سهند ادامه داشت. سر کار میرفت و درآمد داشت. به بچه هایی مثل خودش کاراته یاد میداد. و 1-2 ماه پیش با صحرا آشنا شد. با این همه سهند همه این سالها حامل راز بزرگی بود که خودش هم از اون خبر نداشت. رازی که هیچ چیزی از طبیعی و عادی بودن اون کم نمی‌کرد، اما حالا در آستانه فاش شدن بود. بخوام. چی شده؟ هیچی. هیچی؟ آره بابا هیچ. نگاه میکنی؟ دوست دارم وقتی خوابیدی تموم شد. آره. اینطوری که نمیشه که. چرا نمیشه؟ خب نمیشه دیگه. آخه تو خودتو به خواب زدی. من دوست دارم وقتی کاملا خوابیدی نگاه کنم. تو روز روشن نگاهتو ازم میدوزی، بعد حالا که خوابیدم زل میزنی بهم. زل نزدم که، فقط داشتم نگات میکردم. همون. خب چرا؟ ربطی نداره که. من بعضی وقتا با چش تو چشم که میشم خجالت میکشم. نه تو فقط، کلا با آدما. ولی این فرق میکنه. ببین این شاید شبیه دیدن عکس پروفایله. عکس پروفایل؟ آره دیگه. من تو که حالا عکس پروفایل استاک نکردی. چرا؟ ولی فرق میکنه وقتی طرفم بیهوش جا افتاده باشه. بیهوش چیه؟ داشتم نگات میکردم فقط. وایستا ببینم. وایستا. نکنه به نظر تو من تو خواب خوشگل‌تر از بیداریمم؟ من الان جواب تو رو چی باید بدم ها؟ من که 1000 بار به تو گفتم تو مثل چی میمونی برای من. چرا همش دوست داری منو بچلونی؟ چه خبرت حالا آقا؟ سری میری تو دفاع و ضد حمله. من فقط بهت میگم اگه چیز خاصی هست بهم بگو، همین. که چی؟ هر چی. وایسا ببینم. تو واقعا فکر میکنی من مریض جنسی چیزی هستم؟ بابا چی میگی سن؟ مریض جنسی؟ من فقط بهت میگم اگه چیز خاصی هست ازم اجازه بگیر. یعنی من هر موقع میخوام نگات کنم باید اجازه بگیرم صحرا؟ هر موقع که اینطوری بهم زل میزنی بله. زل زدی چیه بابا؟ من خیلی اینطوری نگاه میکنم. پسر داداشم، بچه کلاس کاراته، مامانم، بابام، تو، حتی اون نره خرایی تو خوابگاه کاری نکردن که. من فقط از تماشا کردن آدم وقتی خوابن خوشم میاد. خب واسه چی؟ نمیدونم، خوشم میاد دیگه. حتی گیلتی پلژر هم حسابش نمیکنم، فقط خوشم میاد. مگه میشه دلیلی نداشته باشه؟ داره، من بهش فکر نکردم. فقط از حس خوبش لذت میبرم. چه میدونم، شاید به خاطر اینه که آدما وقتی خوابن خیلی معصوم ترن و به من آرامش میده. شاید هم دلیلش یه چیز دیگه است ولی من نمیدونم. عجیبه، طبیعی نیست. به نظرم با تراپیست در موردش صحبت کم کن بابا. وایسا ببینم.
آقا پسر، نکنه من تو بیداری رو مختم و مخل آرامش حضرت عالی‌ام. چه تو شیطون شدی امروز؟ سهند خوششانس بود که همدمی مثل صحرا داشت. کسی نمیدونه اگه به جای صحرا آدم دیگه‌ای بود چه واکنشی به سهند نشون میداد یا چه میکرد. با این حال اولین قطره یک باران سیلاساز صورت سهند را نوازش کرد. چیه؟ کدوم صدا؟ هنوز خبری از سرکوب اجتماعی و سانسور شخصی نمیاد. به ظاهر همه چیز یک سو و اتفاق خاصی نیفتاده بود. راز سهند هنوز برای خودش حتی فاش نشده بود. اما این اولین باری بود که نیازی درون او جرقه زد. نه خیرم. چی میگی سر؟ به یکی داره در مورد من حرف میزنه. البته پذیرش این مسئله برای خود سهند هم ساده نخواهد بود. اما سهند برای اینکه در این کابوس تو در تو بیشتر فرو نرود، کارات عجیب غریب شده. باید این نیاز تازه کشف شده اش را بهتر بشناسد و بالاخره با خودش کنار. چی میگی بابا تو این نیاز؟ من اصلا تحریک نشدم. اوکی، نیازی در کار نیست. اصلا هم تحریک نشدی. اما نمیشه که در موردش صحبت نکنیم. سهند؟ الو؟ اینجایی؟ جان؟ حواست نیستا؟ چرا تو خیالی؟ ببین من میگم که همه حرفای شما درست، ولی قبول داری یه چیزیه که باید در موردش حرف بزنیم. در مورد چی؟ در مورد همین که میگی از دیدن آدما تو خواب، همین قضیت با آدمای خواب. در مورد چیش؟ چراییش، دلیلش. نمیدونم دکتر. شاید به خاطر اینکه همه آدما تو خواب خوبن، یعنی کاری به کارت ندارن. میدونم، قبول دارم شما از خواب بیدار بشی ببینی یکی داره نگات میکنه، خب یکم عجیبه، ولی اونقدر مسئله خاصی نیست. دیگه نمیکنم این کارو. نه اصلا نمیخوام کینگ شیمت کنم یا بابت فتیشت سرزنشت کنم. اتفاقا کاملا درست میگی سهند جان. این نکته خیلی مهمیه که کاری به کارت ندارم. تو از بی‌دفاع بودن آدما خوشت میاد، به خاطر اینکه نمیخوای آسیبی بهت برسونن. به خاطر همین عاشق کاراته‌ای. غیر از اینه؟ راستش من اینطوری فکر نمی کنم دکتر. من بچگی کلاسای تابستونی بود رفتم سمت کاراته، ولی ورزشو از همون موقع هم دوست داشتم در کل. درسته. دقیقاً همه چی ریشه در کودکی ما داره. به خاطر همینه که من میگم نیازت، مسئلت یا هر چیز دیگه رو باید جدی بگیری، چون ریشه در کودکیت داره. از همونجا خواب و سکشوالیته تو با هم قاطی شده. یادته به من گفتی که گوشت چطوری اینطوری شده؟ که خونه مادر بزرگت خواب بودی، خالت و شوهر خالت که تازه با هم عروسی کرده بودن اومدن اونجا، رفتن اتاق بالا، بعد تو بلند شدی رفتی بالای کمد، فالگوش ایستادی، اونا محکم مشغول کار بودن، تو از اون بالا افتادی گوشت اینطوری شد. دکتر چرا شروور میگی؟ فالگوش چیه؟ من گوشم تو کاراته ضربه خورده اینطوری شده. ببین خب درسته، ولی تو داری خودتو سرکوب میکنی. مشکل همینه. ببینم دکتر چرا من هر چی میگم شما اولش میگی درسته ولی بعداً دقیقاً برعکسش رو تحویل من میدی؟ خب درسته، فقط با خودت رو راست نیستی.
ببین داشتن رابطه با کسی که بیهوشه اگه با اجازه باشه هیچ اشکالی دکتر نداره. دیگه واقعا داری چرت و پرت میگی. مگه نمیگی یه صداهایی میشنوی؟ انقدر به خودت دروغ گفتی که واقعیت برات از معنا افتاده. دکتر میشه دوباره بگی؟ همین توهمایی که داری میزنی، داری شیزوفرن میشی. من میخوام بهت کمک کنم. این مسیری که داری میری به بد جایی میرسه. دکتر شما صدات خیلی شبیه اون صداییه که من میشنیدم. دکتر مزخرفه بابا، خیلی فیلم خسته کننده و چرتیه. چرا؟ بابا تو خیر سرت مثلا نویسنده ای، راوی و تراپیست چه صیغه ایه؟ ما یه طوری باید این نیازشو تو فیلم شفاف کنیم. یکی باید باش صحبت کنه تا برای خودش و مخاطب جا بیفته و قانع بشه. گیجی مگه؟ آقا این سهند شخصیت قصه ما مگه سومنوفیل نیست؟ چیوفیل؟ مگه نمیخواد با آدم بیهوش رابطه داشته باشه؟ چرا؟ خب اگه اینه پس بذارش کنار یه آدم بیهوش ببین لختش میکنه یا نه؟ چی راجع هم میزنی پوفیوزا؟ خفه شو، اینجا فیلم منه، تو هم یه شخصیتی تو روایت من، پس هرچی من بخوام و میخوای. من که میگم دارم نقشش دیوونه بد میشم. باید توجیه بشه. نمیخوام آقا، لازم نکرده. اصلا کی گفته این ناشنوا باشه؟ خب این یه استعاره بود که یعنی تو زندگیش صدای نیازشو نمیشه. خیلی لوسه. این باید لال باشه. میخوای پیام بدی اینطوری نشون میدی چه میدونم چطور این قشر از جامعه محکوم شده به سکوت و نمیتونه از نیازش حرف بزنه. لال باشه. یعنی من لال بشم؟ بله آقا، من کارگردانم، همینی که میگم. لالش کن بذار تو موقعیت. تمام. خیلی خب پس چی شد؟ سهند که خودش رو سرکوب کرده دیگه نتونسته جلو نیازشو بگیره و در از موقعیتش به عنوان استاد کلاس کاراته سوء استفاده میکنه. همه آن سیم پیجیم دیگه. آره آقا اوکیه. الان بچه هم میرسه. بچه تصویر، من رو مانیتور تصویر ندارم ها. یه لحظه. اوکی شد؟ قطار بتونیم بندازم؟ یه هر چند که سر 2-3 دقیقه بندازه زمین. آب کنید دیگه. فقط همین. جونم. اسم و لیبلش معلوم باشه ها. قشنگ بفهمیم قرص خوابه. آقا بچه رسید. تقدیم شما. به سلام علیکم، چه پسر گلی. اسم چیه عمو جون؟ ارشا جون، اون آقا رو که میشناسی؟ آره عمو سهنده، سنسی کلاس کاراتمونه. ای جانم. ببین ارشا جون، الان همینطور که داری با این اسباب بازی میکنی بلند میشی میری پیش عمو سهند. خب فقط یادت باشه 2-3 تا سوال حتما باید ازش بپرسی ها. کی مامانت میاد دنباله؟ چرا روز آوردتت اینجا؟ باشه؟ باشه. آقای موزی این ریشش چرا اینطوریه؟ کوتاه نمی‌کنی؟ اون صحنه تعرضه ها. با این قیافه نصف رو تو شات اول میریم. آقا آماده بریم. خیلی خب. صدا دوربین حرکت. سکانس 34 پلان 2 برداشت. سکانس 34 پلان 2 برداشت 2. عمو سهند عجب به اسباب بازی‌های باحالی داری. اینو نگاه کن چقدر باحاله. اینو ببین. این توپه رو چقدر باحاله. میشه یه آب بدیم به من تشنمه.
اون راستی مامانم میاد دنبالم دیگه. صدای زنگ، بازیگر زن آماده؟ حمید گیج نور رفت سهرا کلید داره. اما راستی شما هم دانچیگاه داره مثل نگوشتن اینجا که آی دیدی مردی که بهم چی گفته؟ آخه تو چقدر چندشی. باشه بهت خبر میدم. باشه خدا. سهن عزیزم، خیلی خوشحالم بعد این همه سال که داره از ازدواج آشناییمون میگذره. بالاخره با خودتون نیازت کنار اومدی. برای استاد مرسی، متشکرم. خب این فیلم مربوط به 7-8 سال پیشه و جزو فیلم‌های جریان‌ساز اون زمانه درباره آزادی جنسی توی ایران و جوایز بسیار زیادی رو برده، جشنواره‌های متعددی رو شرکت کرده. یه چیز خاصیه که می‌خواستم بهتون بگم، یه سری تصاویر اختصاصی از پشت صحنه که اینا صرفاً توی آرشیو منه و جای دیگه پیدا نمیشه. مثلا این عمو جان هستن در حال صحبت با استاد صمد هنرور درباره فیلمنامه و یک حرکت تاریخی که عموی من در جشنواره ساندست زدن این بود که اومدن و جایزش رو تقدیم کردن به تمام کنشگران
گمنامی که در برابر حقوق کردن، سرکوب، دزدیدن آزادی و اتفاقا با همه این هارتاپورت فیلم کم ارزشیه. تنها ارزشی که داره تاریخیه و الا خیلی فیلم چیپ و واپسگراییه. این چیه؟ خیلی میشه جاییه. یعنی چی؟ چرا؟ موسیقی لال بودنش خیلی گلدرشت و مسخره است. شما دارید درس آکادمیک سینما میخونید، نباید به راحتی فریب یه حقه پیش پا افتاده رو بخورید که مثلا جوجه کردن قرص خواب یا اون رفتار پدر مادرش. استاد پدر و مادر که دیگه یه نماد از جامعه سنتی و بابا تشویق کنید قهرمانمون رو. عالی پستر. این میکنه. نمیشنم عزیزم. میگم میخوام بخوابم. آره حتما.